تیتر اول امشب: دعوای دولت و مجلس بر سر توافق با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. مجلس خواستار باطل شدن توافق شده. خامنه‌ای گفته با همکاری دو طرف حل شود، ولی هشدار داده اگر لازم باشد ایران اورانیوم را تا 60% هم غنی‌سازی می‌کند. فرمانده سنتکام در 45 کیلومتری ایران، کنت مکنزی، در پایگاه هوایی خصب، نزدیکترین نقطه عمان به ایران، به دنبال چیست؟ و هک و حملات سایبری زیر ذره‌بین. رخنه‌گران چرا، چطور و چه زمانی به اطلاعات شخصی شما نفوذ پیدا می‌کنند؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. نمایندگان مجلس در اقدامی کم سابقه از حسن روحانی رئیس جمهوری و علی اکبر صالحی رئیس سازمان انرژی اتمی به دلیل خودداری از اجرای قانون اقدام راهبردی برای لغو تحریم‌ها به قوه قضاییه شکایت کردند. مجلس همینطور خواستار باطل شدن توافق دولت با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی شده. دیروز و بعد از سفر رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به تهران، دولت از یک توافق 3 ماهه موقت و محدود با آژانس خبر داد. ساعتی پیش هم علی خامنه‌ای گفته اختلاف نظر مجلس و دولت درباره قانون هسته‌ای باید با همکاری دو طرف حل و فصل بشه. او بار دیگه گفته ایران به دنبال سلاح هسته‌ای نیست، ولی اورانیوم را تا هر اندازه که لازم باشه، حتی 60% هم غنی‌سازی میکنه. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان خبرنگاران، خبرهای هسته ایران و خبرهای دیگر از جهان رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ همکارم نیلوفر پور ابراهیم در پاریس که تمام این تحولات مربوط به سفر آقای گروسی به ایران و واکنش‌های ایرانی‌ها رو به اون دنبال کرده. نیلوفر. بله، از دیشب که این خبر اعلام شده موج واکنش‌ها به خصوص از طرف مخالفان برجام یا موافقان طرح مجلس ایران آغاز شده. کسانی که میگن توافق بین ایران و آژانس امضا شده در واقع برای دور زدن مصوبه مجلس. به همین دلیل نمایندگان مجلس شورای اسلامی امروز جلسه‌ای تشکیل دادن. بعد از اون جلسه اعلام کردن که از قوه قضاییه خواستن که به طور موقت این دستور در واقع ابطال بکنه. از طرف دیگه آقای خامنه‌ای در صحبت‌هایی که داشته به این موضوع اشاره کرده، گفته غنی‌سازی رو اگر لازم باشه تا 60% هم میرسونیم، چیزی که خب معمولاً برای مصارف غیر نظامی کاربردی میتونه نداشته باشه، ولی به این هم اشاره کرده که به دنبال سلاح اتمی نیستیم. اما از این توافق استقبال شده نه فقط از طرف آژانس که از طرف جوزپ بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا که امروز با وزرای خارجه اتحادیه اروپا هم دیدار داشته و گفته که به دنبال یک راه حل برای اینکه هم تحریم ها برداشته بشه و هم ایران به تعهداتش برگرده و گفته تماس‌های فشرده مهمی در این زمینه از جمله با آمریکا در روزهای گذشته ادامه داشته و ادامه خواهد داشت و اظهار امیدواری کرده که خبرهای خوبی در روزهای آینده شنیده بشه. نیلوفر پور ابراهیم، خبرنگار ما در پاریس، ممنونم از تو. احسان مهرابی، روزنامه‌نگار از برلین آلمان، هم به ما پیوسته. آقای مهرابی، چطور می‌بینین اختلافات مجلس و دولت رو؟ جدی هست یا با توجه به حرفایی که الان آقای خامنه‌ای زده به نظر میاد که خیلی زود تمام خواهد شد؟ اصل اختلافات که به هر حال جدی هست و مجلس به لحاظ سیاسی میخواد بگه که از موضعش کوتاه نمیاد. البته این اولین بار نیست که نمایندگان مجلس از رئیس جمهور به قوه قضاییه شکایت کردن و معمولاً بازتاب سیاسی این شکایت ها مهم هست، چون به لحاظ اجرایی به این شکایت ها رسیدگی نمیشه. از سوی دیگه این که نمایندگان مجلس خواستار توقف این موضوع توسط قوه قضاییه شدن عملاً غیر ممکن هست، چه به لحاظ خود اون بندی از آیین‌نامه مجلس که بهش استناد کردن و چه به لحاظ رویه‌های دیگر در کشور، چرا که عملاً تنها دولت در این باره تصمیم گیر نیست و قاعدتاً این تصمیم توسط شورای عالی امنیت ملی گرفته شده. اصل توافق ایران و آژانس هم به هر حال در محدوده اختیارات دولت بوده، هرچند که اون مصوبه سابق مجلس هم به نوعی برخلاف اختیارات دولت بود و عملاً اختیارات دولت را محدود می‌کرد. احسان مهرابی، روزنامه‌نگار در برلین آلمان، ممنونم از شما.
ژنرال کنت مکنزی رئیس ستاد کل فرماندهی مرکزی نیروهای ارتش آمریکا در خاورمیانه سنتکام از ایران خواسته تا در ارتباط با پرونده هسته‌ای از اقدامات تحریک‌آمیز پرهیز کنه. ژنرال مکنزی در سفری 3 روزه به عمان به شمالی ترین نقطه این کشور یعنی خصب رفته. فرمانده سنتکام در عمان از یک پایگاه دریایی ارتش عمان و همینطور پایگاه هوایی خصب بازدید کرده. این نزدیکترین بخش عمان به ایرانه. فاصله شمالی ترین نقطه خصب با بخش‌های جنوبی ایران جای مثل جزیره قشم یا لارک کمتر از 45 کیلومتره. ژنرال کنت مکنزی با هلیکوپتر به نزدیکی جزیره قشم در تنگه هرمز هم رفته و به شوخی به خبرنگاران گفته هوا مه‌آلود بود و نتونسته قشم رو ببینه. هوشنگ حسنیاری تحلیلگر مسائل نظامی به ما پیوسته. آقای حسنیاری، عمان یکی از اون کشورهایی هست در خاورمیانه که خیلی نزدیک هست به ایران، به خصوص از نظر جغرافیایی این خصب فوق‌العاده نزدیک است به مرزهای ایران. به نظر شما رفتن فرمانده سنتکام به این منطقه چه پیامی رو داره میفرسته برای ایران؟ خب ببینید، از نظر تاریخی عمان کشوری بودی که برای اولین بار آمریکایی‌ها و ایرانی‌ها رو در خاک خود به هم نزدیک کرد. اون ریشه به اصطلاح و یا اینکه شروع کار اون چیزی که بعدها برجام شد در مسقط عمان ریخته شد. در مورد این سیاحت و عرض که دیداری که ژنرال مکنزی داشته، به نظر من 2 پیام روشن در دیدار داشته، به خصوص که شما اشاره کردین نزدیکی فیزیکی به جمهوری اسلامی یا به خاک ایران. این نشان این هست که آمریکایی‌ها میتونن به ایران نزدیک بشن. ژنرال مکنزی به 2 مسئله اشاره کرد. یکی این که جمهوری اسلامی زمانی که بحث هسته‌ای داره داغ میشه و دولت بایدن ظاهراً آمادگی خود رو برای صحبت با ایران گشوده، کار دست به خطا نزنه و از طرف دیگر متوجه این باشه که نیروهای آمریکایی آماده هستند در صورتی که حمله دیگری به نیروهای اونها در منطقه صورت بگیرد توسط جمهوری اسلامی و یا این گروه‌های هشت شعبی، آمریکا حاضر و قادر خواهد بود که عکس‌العمل نشون بده. 2 پیام روشن برای جمهوری اسلامی است. بایستی دید که جمهوری اسلامی کدام رو خواهد پذیرفت. ممنونم از شما. هوشنگ حسنیاری، کارشناس مسائل نظامی با. خب تصاویر زنده داریم از سنای آمریکا، جایی که بررسی صلاحیت مریک گارلند، قاضی ارشد دادگاه استیناف حوزه واشنگتن دی سی یا همون منطقه کلمبیا، در حال بررسی هست برای سمت دادستانی کل ایالات متحده آمریکا. اگر به یاد داشته باشید آقای مریک گارلند یکی از نامزدهای اصلی بود برای در واقع گرفتن کرسی دیوان عالی در دوران باراک اوباما، هرچند اون موقع او موفق نشد که حتی صلاحیتش در مجلس سنا بررسی بشه. تصاویر زنده رو می‌بینید از سنا، جایی که آقای گارلند داره به سوال‌های سناتورها جواب میده. 15مین نمایشگاه دفاع بین‌المللی آیدکس در ابوظبی در حال برگزاری. نمایشگاه از معدود نمایشگاه‌هاییه که تو این دوران کرونا به شکل حضوری برگزار میشه و حسابی هم مورد استقبال قرار گرفته. در نمایشگاه صنایع دفاعی بین‌المللی و دریایی امارات 900 شرکت از 59 کشور حضور دارن و تنها در روز اول اون 19 قرارداد به ارزش بیش از 1 میلیارد و 300 میلیون دلار با شرکت‌های داخلی و بین‌المللی بسته شده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا به ما پیوسته. آقای ندیمی، چقدر حائز اهمیت هست چنین حجمی از تراکنش‌های مالی برای خریدهای نظامی، چیزی بالای 1.3 میلیارد دلار؟ اگر به این نکته توجه بکنیم که این نخستین نمایشگاه دفاعی در دوران پسا کرونا هست، خیلی مهمتر جلوه پیدا میکنه این تراکنش‌ها. البته این نکته رو باید در نظر داشت که این تنها قراردادهای تسلیحاتی ارتش امارات بوده و کشورهای دیگه هم طبیعتاً قراردادهای دیگه امضا کردن در طی این روزهای اول و دوم و تا 3 روز دیگه هم ادامه پیدا خواهد کرد. امارات بیشتر قرارداداش رو تمرکز داده بود روی شرکت‌های داخلی، شرکت‌های محلی اماراتی، حدود 78% و حدود 22% هم از شرکت بین‌المللی این قراردادها امضا شده، به خاطر اینکه امارات چندین ساله که روی صنایع داخلی دفاعیش تاکید میکنه. نوامبر 2019 هولدینگ ایج رو تشکیل داد که یک مجموعه، یک کنسورسیوم مالی هستش برای پشتیبانی از 25 شرکت دفاعی اماراتی و این شرکت‌ها در این 1-2 ساله تونستن محصولات متنوعی با کمک فناوری خارجی
در امارات توسعه بدن و این قراردادها هم منعکس کننده موفقیت هولدینگ ایج هستش در این زمینه. و البته جای اسرائیل هم اینجا خیلی خالی بوده. اسرائیل که قرار بوده نزدیک 50 شرکت اسرائیلی شرکت بکنن در این نمایشگاه، در آخرین لحظات به خاطر مشکلات لوجستیکی لغو کرد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، کارشناس امور دفاعی امنیتی از واشنگتن دی سی با ما. هک کردن یعنی چه؟ آیا هکرها با هم فرق میکنن؟ فرق میان هکر کلاه خاکستری با هکر کلاه مشکی چیه؟ هکرهای ایرانی قوی ترن یا هکرهای کره شمالی؟ امشب هکینگ یا رخنه‌گری رو زیر ذره بین میبریم. تصویری که الان پشت سر من میبینید حملات سایبری رو در لحظه نشون میده. ما البته چند ساعت پیش ضبطش کردیم، اما این حملات زنده و لحظه‌ای داره اتفاق میفته. تا لحظه ضبط ما فقط امروز بیش از 5 میلیون حمله سایبری انجام شده بود. این خطا هم نشون میده که این حملات از کجا به کجاست و رنگ‌ها هم نشون دهنده مدل حمله است. حمله سایبری یعنی کسی یا سازمانی بخواد به اطلاعات خصوصی شما دست پیدا کنه یا توی کامپیوترتون اختلال ایجاد کنه. قضیه شوخی بردار هم نیست. مثلا سال 2020 اطلاعات شخصی 6.5 میلیون رای دهنده اسرائیلی به بیرون درز پیدا کرده بود. یا دوباره همین پارسال یک هکر اطلاعات 105 میلیون کاربر موبایل در پاکستان رو دزدیده بود. هکر گفته بود در ازای 2 میلیون دلار بیت کوین این اطلاعات رو میفروشه. هک در انگلیسی قرن 12 به معنی قطعه قطعه کردن بود، اما در نیمه دوم قرن 20 و در دانشگاه MIT بود که معنیش عوض شد و شد کسی که خیلی از کامپیوتر سر در میاره. توی فارسی به هکینگ رخنه‌گری میگن و هکر رو هم رخنه‌گر خطاب میکنن. What's up? Oh my God. Oh my God. حالا خیلی درگیر دعوای این که معنی هکر چه بوده و چه هست نشیم. به طور کلی 3 گروه هکر داریم: هکر کلاه سفید، هکر کلاه خاکستری و هکرهای کلاه مشکی. از کلاه مشکی ها شروع کنیم. هکرهای کلاه مشکی همون هکرهای خلافکارن. غیر مجاز به سیستم ها وارد میشن تا بتونن از اطلاعات شخصی شما سوء استفاده کنن. کلاه مشکی ها راههای مختلفی دارن. یکیش مرد میانی یا من این میدله که مثلا شما میخواید با بانکتون ارتباطی برقرار کنید، مرد میانی برای شما خودش رو در نقش بانک جا میزنه و برای بانک نقش شما رو بازی میکنه و به این ترتیب اطلاعات بانکیتون رو میدزده. باج افزار: هکر کامپیوتر شما رو قفل میکنه و از شما پول میخواد تا رمز قفل اطلاعات رو به خودتون بده. مثالش در افزار باجگیر واناکرای بود که روی کامپیوترها رمز میذاشت و معادل $300 بیت کوین میخواست تا رمز قفل رو به شما بده. سال 2017 یعنی 4 سال پیش نزدیک به 200,000 کامپیوتر رو آلوده کرد و در روش‌های پیشرفته‌تر هکرها با تابش اشعه لیزر به موبایل یا اسپیکر میتونن کنترل اون وسیله‌ها رو به دست بگیرن. هک کردن خیلی شبیه دزدیه و 5 مرحله کلی داره. اول شناسایی یا جمع‌آوری اطلاعات، دوم چک کردن رخنه‌هایی که میشه از اونجا ورود کرد، سومی ورود به شبکه یا سیستم، 4 وصل بودن به سیستم یا شبکه بدون اینکه کاربر اصلی بدونه و بالاخره پاک کردن رد پا بعد از دزدی اطلاعات یا از کار انداختن سیستم. بریم سراغ کلاه سفیدها. بهشون هکرهای اخلاق مدار هم میگن. عیناً همون کارهای هکرهای کلاه سیاه رو میکنن، با این تفاوت که به طور مجاز سیستم یا شبکه رو هک میکنن تا نقاط آسیب پذیر و سیستم رو بشناسن و اون رخنه ها رو پر کنن تا کلاه سیاها نتونن وارد شن. و اگر بدونیم تقریباً هر 39 ثانیه یک بار یک حمله سایبری انجام میشه و طبق آمار نزدیک به 81% سازمان‌هایی که تو نظرسنجی شرکت کردن حداقل یک بار هک شدن، اون وقت اهمیت کار کلاه سفیدها مشخص‌تر میشه. مثلا همون باج افزارها یا نرم افزارهای باجگیر همین سالی که گذشت 7.5 میلیارد دلار خرج رو دست شرکت‌های فقط آمریکایی گذاشتن و اگر بخوایم کلی‌تر بگیم بیش از 50% حمله‌ها بیش از 500,000 دلار به شرکت‌ها و افراد خسارت وارد می‌کنن. اما عده‌ای از هکرها هم برای خودنمایی یا تفریح هک می‌کنن و اینها همون کلاه خاکستری‌ها هستند. مثلا این رو دارید می‌بینید، دانشجویان MIT سال 2012 یک ساختمون رو توی ماساچوست هک کردن و نمای ساختمون رو شبیه این بازی‌های کامپیوتری
خونه سازی کردن. و البته هکرهایی هم هستن که برای اهداف سیاسی و اجتماعی و حتی مذهبی سیستم ها رو هک میکنن. بهشون هکتیویست میگن. شاید بشه به فعال سیاسی اجتماعی دیجیتال ترجمهشون کرد. شاید از همه این گروه ها معروفتر گروه آنونیموس یا ناشناخته هاست که با این صورت هک ها کم و بیش شناخته میشن. این هم لوگوشونه. مثلا این گروه ادعا کرده که 5500 حساب توییتر متعلق به نیروهای داعش رو از کار انداختن. هکر لزوما یک نفر نیست و میتونه گروه و حتی سازمانی با پشتوانه دولتی باشه. مثلا ادعا میشه که پشت باج‌افزار واناکرای دولت کره شمالی بود که طبق گزارش یک شرکت امنیت شبکه کرادسترایک از نظر سرعت هک مقام دوم رو تو دنیا دارن. هکرهای روسیه با توان هک یک سیستم در کمتر از 19 دقیقه اول و هکرهای ایرانی با بیش از 5 ساعت چهارم هستن. آب دستتونه، بذارید زمین و روش‌های جلوگیری از هک شدن رو جستجو کنید، چون ممکنه 39 ثانیه دیگه این خط سر وقت وسیله الکترونیکی شما بیاد. هادی محبوب، مهندس نرم افزار امنیت شبکه از سان فرانسیسکو در آمریکا با ماست. آقای محبوب، شرکت‌های بزرگ که میدونن بالاخره میلیون‌ها دلار هزینه میکنن برای حفظ امنیت شبکه‌شون و کامپیوترهاشون، اما کاربران عادی که الان در خانه نشستن و نگران این هستن که اینستاگرامشون، فیسبوکشون، کامپیوترشون هک بشه، چه راهکار ساده‌ای وجود داره که دست کم از ساده ترین روش‌های هک در واقع قربانیشون نشیم؟ سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان عزیزتون. برنامه بسیار خوبیه و موضوع خیلی در واقع داغیه که امروزه که ما بیشتر داریم ببینیم که فعالیتمون توی در واقع شبکه‌های اجتماعی و بلخصوص در اینترنت بیشتر شده و با از ما ردپاهای بیشتری در اینترنت به جا میمونه و خیلی از نیازهامون رو از طریق اینترنت داریم در واقع به جا میاریم. خیلی مهمه که به قسمت امنیت خودمون، امنیت اطلاعاتمون در شبکه اینترنت هم توجه بکنیم. یکی از ساده ترین راههایی که ما میتونیم بگیم که چطور میتونیم جلوی هک کردن رو بگیریم، به این فکر نکنیم که خب حتما هک ها برای سازمان های بزرگ و برای شرکت های بزرگ هستن. این هک ها میتونه در واقع اطلاعات بانکی ما باشه، در واقع اطلاعات شخصی ما باشه. برای این کار بهتره که حتما سیستم هامون رو به روز نگه بداریم و از پسوردها، از رمزهایی که در واقع در خیلی سخت حد زدنشون، از اونها استفاده بکنیم. اینها در واقع ساده ترین راههایی هستن که کاربر میتونه از اونها استفاده بکنه برای اینکه بتونه اطلاعات خودش رو امن‌تر نگه بداره. ممنونم از شما هادی محبوب، مهندس نرم افزار امنیت شبکه از سان فرانسیسکو. با ما تصاویر زنده داریم از مجلس اعوام بریتانیا، جایی که بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا در حال صحبت هست با تعدادی از نمایندگان مجلس که در این جلسه حضور دارن. بعضیشون هم همونطور که می‌بینید از طریق اینترنت پیوستند. آقای جانسون کمی پیشتر در مورد راحت‌تر کردن بعضی از شرایط مربوط به قرنطینه در بریتانیا صحبت کرد. از حدود 1 ماه دیگه بخشایی از اقتصاد بریتانیا قرار هست که دوباره بازگشایی بشه. مایک پنس، معاون سابق رئیس جمهوری آمریکا، دعوت به شرکت و سخنرانی در نشست سالانه اقدام سیاسی محافظه‌کاران موسوم به CPAC رو رد کرده. گفته شده که پنس تصمیم داره برای یک مدتی از خبرها دور باشه و به زندگی شخصیش برسه و به پادکست سیاسی هم یه پادکست سیاسی رو هم اداره کنه. این در حالیه که در این نشست که هفته آینده در فلوریدا برگزار میشه، دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا حضور داره و قراره که برای اولین بار بعد از ترک کاخ سفید سخنرانی هم بکنه. آرش علایی همکارم از واشنگتن دی سی با ماست. آرش، خیلی‌ها فکر می‌کردن که شاید رفتن از کاخ سفید پایان دوران سیاسی آقای ترامپ باشه، ولی به نظر اینطور نمیاد. خب قدرتی که ایشون الان داره در حزب جمهوری خواه غیر قابل انکار هست. بر اساس چندین و چند نظرسنجی مختلفی که الان صورت گرفته، آخرین نظرسنجی رو که من دیدم فوربس منتشر کرده بود میگفت حتی نزدیک به 45% جمهوری خواه حاضرن حزب جمهوری خواه رو ترک کنن و برن هر حزبی که آقای ترامپ میزنه عضو اون حزب بشن. البته آقای ترامپ گفته قبلا به رئیس اقلیت مجلس نمایندگان آمریکا کوین مککارتی که قصد نداره که بخواد حزب سومی بزنه، بلکه یک جمهوری خواه هست و خودشو جمهوری خواه میدونه و در حزب هم باقی خواهد ماند. به نظر میاد بعد از مسائلی که در مورد استیضاح دوم دونالد ترامپ پیش اومد و اینکه خب خیلی از رسانه‌های اجتماعی هم
بستن حساب‌های دونالد ترامپ رو، این به نوعی یک لطف و یک موهبتی شد برای دونالد ترامپ، به خاطر که مدتی از نظرها دور بود. قبل از اون ما هر چیزی می‌خواستیم، هر اتفاقی می‌افتاد فقط توییتر ایشون رو نگاه می‌کردیم، به سرعت جواب ایشون رو می‌فهمیدیم. الان مدتی بوده که خاموش بوده و حتی در شبکه‌های خیلی محبوبش هم شرکت نکرده و این باعث شده که انتظارات از ایشون بالا بره و همینجوری که شما گفتی هفته قبل قراره در مجمع ملی جمهوری خواهان سخنرانی کنه. آرش علایی در ساختمان کنگره در واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. انیس نقاش که از طرف جمهوری اسلامی مأمور شده بود تا شاپور بختیار آخرین نخست وزیر پیش از انقلاب رو ترور کنه، امروز در 70 سالگی به دلیل کرونا درگذشت. تابستان سال 59 یک تیم ترور به سرپرستی انیس نقاش به پاریس میرن تا شاپور بختیار رو ترور کنن. مهاجمان به خونه او حمله کردند ولی بختیار از اولین ترور جان سالم به در برد. انیس نقاش هم دستگیر و زندانی و به حبس ابد محکوم شد، ولی درست 10 سال بعد به ایران برگشت. 8h45 ساعت 8:45 صبح جمعه 27 تیر 1359 5 تروریست در پوشش خبرنگار به خانه شاپور بختیار، آخرین نخست وزیر شاه در حومه پاریس، یورش بردند. چون نتوانستند در خانه را باز کنند، با ماموران پلیس که سررسیده بودند درگیر شدند و در نهایت همه آنها دستگیر شدند. اما انیس نقاش که بود؟ او لبنانی بود، در جوانی به جریان‌های اسلامی گرایش پیدا کرده بود و در جریان جنگ داخلی لبنان با سازمان فلسطینی فتح همکاری می‌کرد. در همین دوره با کارلوس آشنا شد که یک تروریست شناخته شده بین‌المللی بود. نقاش در جریان گروگانگیری وزرای نفت اوپک در وین در آذر سال 54 با کارلوس همکاری داشت. بعد از سر کار اومدن خمینی در ایران و تلاش جمهوری اسلامی برای گسترش نفوذش در خارج از کشور، به ویژه از طرف کسانی مثل چمران، محمد منتظری و قطب‌زاده، انیس نقاش هم با جمهوری اسلامی ارتباط برقرار کرد. بختیار گروه نهضت مقاومت ملی رو تشکیل داده بود. از اولین اهداف تیم‌های ترور هم بود. نقاش یک بار در نقش یک خبرنگار به پاریس میره و حتی با خود بختیار مصاحبه میکنه. تیر ماه سال 59 نقاش با یک تیم ترور به پاریس رفته بود که همزمان خلخالی اعلام میکنه که حکم اعدام بختیار به زودی به اجرا گذاشته میشه و پلیس فرانسه هم تدابیر امنیتی برای محافظت از بختیار رو تشدید میکنه. با این حال نقاش و گروهش به خونه بختیار میرن و بعد از اینکه اشتباهی همسایه و خواهرش رو به گلوله میبندن، خودشون رو به خونه بختیار میرسونن. اما قبل از اینکه نقاش بتونه در خونش رو باز کنه، به ضرب گلوله پلیس زمینگیر میشه و دستگیرش میکنن. انیس نقاش و همدستانش به زندان محکوم شدن، اما چند سال بعد که حزب الله لبنان 8 فرانسوی رو گروگان گرفت و فرانسه برای آزادی اونها با ایران وارد مذاکره شد، آزادی این گروگان‌ها مشروط به آزادی نقاش و تیمش شد. و اینطوری بود که اونها 6 مرداد سال 69 آزاد شدن. نقاش به ایران آمد و ماندگار شد. نقاش از حکومت ایران پاداش زیادی گرفت. در سالهای اخیر مدیرعامل شرکت توسعه توانمند ارتباطات خاورمیانه بود و گاهی هم در صدا و سیما به عنوان تحلیلگر مسائل خاورمیانه ظاهر می‌شد. آقای نقاش یک سال پس از پیروزی انقلاب اسلامی ایران برای یک عملیاتی عازم پاریس میشن. اشکالی نداره بگم ماجراش رو، گفته شده برای به درک واصل کردن نخست وزیر شاپور بختیار. گفته میشه انیس نقاش در این سالها هم در پوشش فعالیت‌های تجاری در ایران و سوریه و لبنان به همکاری با سپاه قدس ادامه میداده. همکارم علی مهتدی اینجا در استودیو با ماست. علی، کارنامه عجیب غریبی داره، یعنی فقط همین ترور شاپور بختیار هم میتونسته پرونده عجیب باشه، اما تنها کاری نبود که او انجام داد. نه فرداد، همونطور که در مقدمه هم خوندی، این در واقع شخصیت بسیار عجیبی بود. من در سالهایی که لبنان زندگی می‌کردم 3-4 بار از نزدیک دیدمش و باهاش هم صحبت شدم. بسیار آدم پرنفوذ و خوش صحبتی بود و البته در سالهای آخر فعالیتش بیشتر متمرکز شده بود بر تحلیل مسائل سیاسی و تجارت و بازرگانی. بسیار در لبنان با نفوذ بود و خب میدونستن که در واقع به حمایت ایران و حزب الله رو پشت سر خودش داره. از دولت فراتر رفت و آمدهای بسیار ساده و آسانی بین دمشق و بیروت و تهران داشت. اما من نکته‌ای که میخوام روش دست بذارم همین عملیات وین در سال 1975 بود که رفت اونجا. مجری عملیاتی بود که کارلوس اون رو طراحی کرده بود و این عملیات میتونه به نوعی شخصیت آقای نقاش رو خوب نشون بده. در اون عملیات به مقر اوپک حمله کردند و تمام وزرای نفت کشورهای عضو اوپک رو به گروگان گرفتن و تقاضاهایی که مطرح کردن به نوعی عجیب بود. تقاضای $10 میلیون
از چیز کردن، از دولت کردن، کسایی که وزراشون اونجا گروگان بودن و این پول رو می‌خواستن در واقع صرف گروه‌های فلسطینی بکنن. این چیزی بود که اعلام شده بود. منتها بعدها گفتن که آقای نقاش وقتی که آزاد شد در یک مصاحبه تلویزیونی گفت که هدف اصلی ما این بود که فهمیده بودیم که آمریکا داره به ایران و سعودی فشار میاره که از گروه‌های دست راستی در لبنان حمایت بکنن تا جلوی گروه‌هایی که به زعم اون گروه‌های مقاومت هستن رو بگیرن و این می‌خواست در واقع با این عملیات گفت هدفش این بود که ضربه شستی نشون بدیم به عربستان سعودی و ایران و البته به گفته خودش در تمام اهدافش هم این عملیات شکست خورد، عملیاتی که جهان رو شوکه کرد. ممنونم از تو علی مهتدی، همکارم اینجا در استودیو با ما و ما هم به این ترتیب می‌رسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و همین ساعت بدرود.